بهروخ با پهلوان بارانزاده صاحبان میدان قوای همدیگر رو میسنجن به هر دو پهلوان برای رکورد برد پهلوان های از دیویدی یک پیستل خارجی و 50 تومان از حساب بارانزاده مخلصشان. سلام داشتی میلون بود دیگه همی شش میده همی دوله و سرده شده دیگه خلیقه نشانی اشتر جهرانو اینو تیگیری پیاد خوشه خوب بسته ایگان یک بسته چینواری دیگر بالای بردی پهلوان ها زم کرده شد. دو پهلوانی که همدیگر رو تکلیف میکردن پیوسته با قوه همدیگر رو سنجن. من نصیب میدان پلدارک بوده است. مرحمت همه خود نشان دید. آفرین به هنر والای هر دو پهلوان و هر دو پهلوان یک جهان عرض و سپاس. پهلوان بارانزاده غالب دانسته شد و برد خود را صاحب گردید. پهلوان عادی نیست. بهروخ با پهلوان بارانو قوای همدیگر را میسنجند. برد دو پهلوان یک چند کشیدی خارجی سولان اعظام باران و پهلوان بارانزاده زم کرده شد. نامور پهلوان نامور جهان پهلوان نیاز محمد به میدان نزدیک شده شدند. پهلوان نیاز محمد پهلوانی که در سابق خیلی نامآوری کردن خیلی سنگین نور محمد 200 تومانی بالای بردی باران رو زم کردن. 50 تومانی بالای بردی شیخ رو زم کرده شد. سر نکه پهلوانه سر نکه حریف شد نیاز محمد از اساس خوزگاه دوستی مرحمت. پهلوان منتظر شما هستن. پهلوان نوور مرحمت نیاز محمد پهلوان بازی حکم داور خطی است. حکم داور خطی است. حکم داور است. غندمه چیدن چی خراب بلا بهار آمد دامنی تپه ها سبز است. ترانه سبز سخن سبز مدعا سبز است. نه فقط چهره صحرا و سینه تلها نگاهی چشم و دل و جان آدمان سبز است. در این قوازمایی پهلوان بارانو روزیبای دست بالا کردند و برد خود را صاحب گشتند. در میدان بارانو از صاحبان میدان با پهلوان تا شد از دهه راه به هم دیگر قواز می نمایند. برد این پهلوان ها یک سر شرکه نفسی تازه نوروز مبارک باشد. دشت فرخنده پیروز مبارک باشد. حقیقتا نوروز قدیمترین سنتی به مثل مانند قرن آرایی
این جشن نازنین دلربا را تمام مردم وطنمان بی‌صبرانه انتظار هستند. از جمله مردم دهه آوازدار پلدارک. ای بهار سبز و تر خوش آمدی، ای جمال بحر و بر خوش آمدی. از قدمهایت همه گل میکند، ای عروس گلبتر خوش آمدی. ای بال و پر آزاد نوروز مبارک باد. افسانه رنگین بر روی شما بگشاد، نوروز مبارک باد. در این آزمایی پهلوان تاشف دست بالا گشتند و برد خود را صاحب گشتند. حریف نبدی تاشف بارانزاده روزیبای از صاحبان میدان از متصدیان خواهش منمایم حریف نبدی تاشف بارانزاده روزیبای از صاحبان میدان. از طرفی مخلصشان باران آن دیگر زم کرده شد. برد پهلوان ها 50 تومانی، یک کیفلی خارجی، یک بسته چینیواری. به هر دو پهلوان ها بردباری ها خواهان هستند. ای بال و پری آزاد نوروز ای تو دل برای کار به هر دو پهلوان. ایران جهان دیده، فصل خزان دیده، عمر زیشان دیده، شیر زیشان دیده. نوروز سخن بطور دیده. نوروز مبارک باد. برد پهلوان ها یک بسته چینیواری و یک بالی با حکم داور خود میندازند. قلم وارد اسنده روزی نازنین شاد آمدی، شاد آمدی. سرمای خوب با قامتی افراخته شاد آمدی، شاد آمدی. بهاران عید نوروزم خوش آید، تو گل دوران پیروزم خوش آید. بجای لطف‌های سرد و روزی نگاه گرم و دلسوزم خوش آید. اختر میخوانیم برای به گپ داور گوش می‌اندازیم. در این کوازمایی پهلوان ایشان دست بالا گشتند و برد خود را صاحب گشتند. حریف نبدی ایشان غیاسف از صاحبان میدان. غیاسف کامل جان یکی از پهلوانان شیاخته دیار هستند. برای هر دو پهلوان ها بردباری ها خواهان هستند. ای جانی پر از ارمان، ای عشق دلی سوزان نوروز مبارک باد. هر شاه پر از اختر، هر برگ پر از جوهر، ای عاشق گلگردان نوروز مبارک باد. عید نوروز آمد و یاران در بزم و سرود. از درود دیده ما باد بر یاران درود. جشن نوروزی ندارد مرز و اقوام و نسب. عید نوروز است محبوب بر مسلمانان.
به هر دو پهلوان ها از طرف داوری میدان رحمت و یک دقیقه وقت جدا کرده شد. پهلوان ها های سرد و رویی نگاه گرم و دلسوزم خوش آید. به گپ داور گوش میاندازیم، به حکم داور گوش میاندازیم. خب آزمایی دورند توبیده شد. پهلوان عبدالغفار با پهلوان کاشف رو برای میدان میخوانیم. بود این پهلوان ها 100 تومانی. با حکم داور گوش میاندازیم. Çok mermi yok kuştingi yok like. Bize kadasın ya. Abi dakika kalasın istiyor ne benim. پهلوان آخونو با پهلوان خسرو شما تکلیف از مخلصان. پهلوان خسرو با پهلوان کاشف رو بعد این کوازمایی به میدان میخوانیم. خوش می‌نویسم. کجا دوی می‌بینی نه حکم داور قطعی رحمت و داوری میدان عبدالغفار خسرو و صاحبان میدان پهلوان ورزیده و پهلوان توشق زهیر رو دو پهلوان ورزیده میان همدیگر رو با یک رمز دوستی میگرن. خواهش میکنم پهلوان ها اول به افاقه آیند. محترم داور، پهلوان ها اگر اگه شرط ها داشته باشند مرحمت به افاقه آیند، بهتر از اینکه قوم آزمایی نکنند. از اون صبح تا این رو به پهلوان عبدالغفار 50 تومانی زم کرده شد. بالای 150 تومانی بردی که پهلوان از نام بابای سودگل با خسرو و 200 تومانی زم کرده شد. از نام توشف سفر به توشف و پهلوان توشف 50 تومانی دیگر زم کرده شد. تو مرحمت پهلوان های قدر مخلص های زیاد داره خواهش میکنم به افاقه آیید. از نام خسرو و پهلوان عبدالغفار 100 تومانی دیگر زم کرده شد. پهلوان ها رحمت و با دقت بینید به افاقه آیند. از نام شمرا 50 تومانی به خسرو، از نام غیور طاهرزاده 50 تومانی بالای برد خسرو، از نام جورمه پهلوان 100 تومانی بالای برد خسرو توشو به افاقه اینقدر مخلصای زیاد تشنه تماشای هنر بالای شما به افاقه بیایید. یک دست دو پیش، یک دست یک پیش. نمی خیل بود قانون قایدی همه گوشتی میگیرشم. پهلوان ها به افاقه آید. خواهش میکنم همه محتاج و مخلصی هنر بالای شما. محترم رحمتو اگر به افاقه نهایند به خرسندی جدا کنید.
به خورسندی جلو کنیم نشود اگر جلو میکنیم یک دست دو پیش یک دست یک پیش تمام انا cerca. از بیرون خلال نرسونه خواهش بشنم میدان است میدان خوب آزمایی است یک روز دوستی است جای بحث نیست هر دو پهلوان ورزیده دو جوان پهلوان با ادب از پهلوان است من امیدوارم که با یک هنری بالا با یک اخلاق نمونه‌ای همین یک دقیقه وقت از جانب داور همین آزمایی را جنبش میکنند و تماشاگران زیاده که منتظر هنری بالای شما هستند همه باید ممنون باشند حدیث سلام میشه که خدا اون دنده مراجعه میشه دو پهلوان نوبت حکم داور موقع حکم داور موقع حکم داور بازی دوران انجام همه باید نبیم اما نه ای سراغان امید خوش آمدی نورود من جلوگر کن نوری شیر خوش آمدی نورود من رجب پیداوار خوش مندازم برای خوازمانی حکم داور است سعشوی امر جو سعشوی از صاحبان میدان با پهلوان بالای برد امر جان از نام خدای نظر باز 50 تومانی دیگر جمع کرد برچی برا قوت حربی نزدی منی مبتلا نماید نزدی منی مبتلا نماید من کوه غمی تو اولیکی بی کوه دیگر صدا نآید در خانه ما دیگر نآیی مویی بری به نوا نباید مویی بری به